آموزش مکالمه انگلیسی در 90 روز درس 4. طبق معمول در اول درس لغت‌های جدیدی به شما یاد داده خواهد شد. پس لطفاً خوب توجه کنین و اونا رو تکرار کنین. اینجا. Here. من اینجا زندگی می کنم. I live here. تو ایران. In Iran. منزل. Home. الان یا حالا. Now. دارم میرم. I'm going. دارم میرم منزل. I'm going home. من دارم فارسی صحبت می کنم. I'm speaking Persian. پاساژ. بازارچه. Mall. به یه پاساژ. To a mall. داریم میریم به یه پاساژ. We're going to a mall. به پاساژ. مشخص. To the mall. یه مغازه یا یه فروشگاه. A store. من در منزلم. I'm at home. خدا حافظ. Goodbye. به این جملات خوب توجه کنین و اونا رو با خودتون تکرار کنین. من مقداری چای میخوام. I want some tea. من یه دونه چای میخوام. I want a tea. من چای میخوام. I want tea. من چای نمیخوام. I don't want tea. یه کمی قهوه میخوام. I want some coffee. آیا میتونی انگلیسی صحبت کنی؟ Can you speak English? آیا شما انگلیسی صحبت میکنید؟ Do you speak English? بله، ما انگلیسی صحبت میکنیم. Yes, we speak English. ما اهل کاناداییم. We're from Canada. من میدونم. I know. به این قسمت خوب توجه کنین. این فعل‌ها در درس قبلی هم بود و برای تمرین بیشتر در اینجا هم به آن میپردازیم. من میدونم شما اهل کانادایی. I know you're from Canada. آیا من تو رو میشناسم؟ Do I know you? من فکر میکنم تو هم منو میشناسی. I think you know me too. من انگلیسی صحبت میکنم. I speak English. بهتر از شما. Better than you. من بهتر از شما انگلیسی صحبت میکنم. I speak English better than you. آیا شما میتونید؟ Can you? آیا شما فارسی هم میتونید صحبت کنید؟ Can you speak Persian too? فکر میکنم بتونم. I think I can. کمی چای میخواید؟ Do you want some tea? نه، متشکرم. No, thank you. یک کمی قهوه میخوام. I want some coffee. چای نمیخوام. I don't want tea. قهوه میخوام. I want coffee. لطفاً. Please. یک کمی قهوه میخوام. لطفاً. I want some coffee, please. به این قسمت مکالمه خوب توجه کنین. به جملاتش و به تلفظهاش و سعی کنین اونو با یک دوستتون تمرین کنین. سلام جورج، حالت چطوره؟ Hello, George. How are you? من خوبم هلن، مرسی. تو چطور؟
I'm fine, Helen, thanks. And you? منم خوبم. مقداری قهوه میخوای؟ I'm fine too. Do you want some coffee? نه مرسی. من مقداری چای میخوام. No, thanks. I want some tea. تو انگلیسی بهتر از من صحبت میکنی. میتونی فارسی هم صحبت کنی؟ You speak English better than me. Can you speak Persian too? من فکر میکنم فارسی بهتر از انگلیسی صحبت میکنم. من اهل ایرانم. I think I speak Persian better than English. I'm from Iran. منم اهل ایرانم و انگلیسی بهتر از فارسی صحبت میکنم. I'm from Iran too, and I speak English better than Persian. به این جملات کوتاه توجه کنین. من فارسی صحبت میکنم. I speak Persian. من انگلیسی صحبت نمی کنم. I don't speak English. من میدونم. I know. نمیدونم. I don't know. یک کم قهوه میخوای؟ Do you want some coffee? نمیدونم. I don't know. یه چای میخوام لطفاً. I want a tea, please. آیا تو یک کم چای هم میخوای؟ Do you want some tea too? نمیدونم. I don't know. آیا شما اهل ایرانید؟ Are you from Iran? بله من اهل ایرانم. Yes, I'm from Iran. اینجا. Here. من خوبم. I'm fine. من اینجام. I'm here. آیا شما هم اینجایید؟ Are you here too? نه من اینجا نیستم. No, I'm not here. من اینجا زندگی می کنم. I live here. من انگلیسی صحبت نمی کنم. I don't speak English. نمیدونم. I don't know. من اینجا زندگی نمی کنم. I don't live here. شما اینجا زندگی می کنید. You live here. شما انگلیسی صحبت می کنید. You speak English. آیا شما انگلیسی صحبت می کنید؟ Do you speak English? آیا شما اینجا زندگی می کنید؟ Do you live here? بله من اینجا زندگی می کنم. Yes, I live here. من اهل اینجا نیستم. I'm not from here. ما هم اهل ایرانیم. We're from Iran too. اینجا زندگی می کنیم. We live here. ما اینجا زندگی نمی کنیم. We don't live here. تو ایران. In Iran. ما تو ایران زندگی می کنیم. We live in Iran. ما تو کانادا زندگی می کنیم. We live in Canada. ما اینجا زندگی نمی کنیم. We don't live here. ما تو ایران زندگی نمی کنیم. We don't live in Iran. ما اهل ایرانیم. We're from Iran. آیا شما هم اینجا زندگی می کنید؟ Do you live here too? نه، ما تو کانادا زندگی می کنیم. No, we live in Canada. منزل، بعضی مواقع هم به معنی وطن. Home. حالا یا الان. Now. من اینجا زندگی می کنم. I live here. آیا شما اینجا زندگی می کنید؟ Do you live here? نه، اینجا زندگی نمی کنم. No, I don't live here. الان دارم تو ایران زندگی می کنم.
I'm living in Iran now. من دارم فارسی صحبت می کنم. I'm speaking Persian. قید زمان معمولاً در آخر جمله میاد و در برخی موارد برای تأکید کردن روی زمان آن را در ابتدای جمله قرار میدیم. به طور مثال به جملات خوب دقت کنین و اونا رو با خودتون تکرار کنین، مخصوصاً به تلفظهای انگلیسیش. من الان دارم فارسی صحبت می کنم. I'm speaking Persian now. من فارسی صحبت می کنم. I speak Persian. من دارم فارسی صحبت می کنم. I'm speaking Persian. من تو ایران زندگی می کنم. I live in Iran. من الان تو کانادا دارم زندگی می کنم. I'm living in Canada now. منزل. Home. من دارم میرم. I'm going. دارم میرم منزل. I'm going home. به این جملات کوتاه خوب توجه کنین. من اهل ایرانم. I'm from Iran. تو کانادا زندگی می کنم. I live in Canada. من ایرانی نیستم. I'm not Persian. من بهتر از تو نیستم. I'm not better than you. الان دارم میرم منزل. I'm going home now. من الان نمیرم منزل. I'm not going home now. آیا اینجا زندگی می کنید؟ Do you live here? نه، اینجا زندگی نمی کنم. No, we don't live here. الان داریم تو کانادا زندگی می کنیم. We're living in Canada now. ما در ایران زندگی می کنیم. We live in Iran. ما داریم در ایران زندگی می کنیم. We're living in Iran. من دارم میرم. I'm going. من اهل ایرانم. I'm from Iran. ما اهل ایرانیم. We're from Iran. ما داریم میریم. We're going. شما اهل ایرانید. You're from Iran. الان شما دارید میرید. You're going now. ما الان منزل نمیریم. We're not going home now. پاساژ یا بازارچه. Mall. یه چای. A tea. یه پاساژ. A mall. داریم میریم به یه پاساژ. We're going to a mall. به یه پاساژ. To a mall. داریم میریم به یه پاساژ. We're going to a mall. داریم میریم منزل. We're going home. داریم میریم به یه پاساژ. We're going to a mall. من دارم میرم به یه پاساژ. I'm going to a mall. در جملات قبلی متوجه شدید که برای هم معمولاً دیگه تو یعنی به یا به طرفه نمیاد. پس به جملات زیر خوب توجه کنین و اونا رو به ذهنتون بسپارین و با خودتون تکرارش کنین. به پاساژ. پاساژی که در ذهن گوینده مشخص باشد. To the mall. دارم میرم به پاساژ. I'm going to the mall. فکر می کنم داریم میریم به پاساژ. I think we're going to the mall. یه مغازه یا یه فروشگاه. A store. دارم میرم به یه مغازه. I'm going to a store. فکر می کنم داریم میریم به مغازه. I think we're going to the store.
ما اهل کاناداییم. We're from Canada. آیا اهل ایرانید؟ Are you from Iran? آیا شما دارید میرید به پاساژ؟ Are you going to the mall? بله، داریم میریم به پاساژ. Yes, we're going to the mall. آیا داری میری به مغازه؟ Are you going to the store? نه، داریم میریم پاساژ. No, we're going to the mall. من دارم میرم فروشگاه. I'm going to the store. آیا داری میری منزل؟ Are you going home? من در منزلم. I'm at home. آیا شما در منزل هستید؟ Are you at home? به این قسمت خوب توجه کنین. قبل از هوم هم میتونیم ات بذاریم و هم میتونیم نذاریم. به جملات زیر دقت کنین. نه، ما در پاساژیم. No, we're at the mall. من منزلم. I'm home. من در منزلم. I'm at home. من یک کمی چای میخوام. I want some tea. در پاساژ. At the mall. دارم میرم به مغازه. I'm going to the store. اهل ایران. From Iran. از فروشگاه. From the store. یک کمی چای از فروشگاه میخوام. I want some tea from the store. من اینجا زندگی میکنم. I live here. فکر میکنم منو میشناسی. I think you know me. آیا فکر میکنی من میشناسمت؟ Do you think I know you? میدونم فکر میکنی. I know you think. میشناسمت. I know you. میدونم فکر میکنی میشناسمت. I know you think I know you. نمیدونم. I don't know. تو اینجا زندگی نمی کنی. You don't live here. میدونم. I know. من دارم میرم پاساژ. I'm going to the mall. من دارم میرم به یک پاساژ. I'm going to a mall. ما داریم میریم فروشگاه. We're going to the store. یک کمی قهوه از مغازه میخوام. We want some coffee from the store. بای یا خدا حافظ. Goodbye. من دارم میرم منزل. I'm going home. به جملات زیر دقت کنین و سعی کنین اونا رو به همین تلفظ انگلیسی تلفظ کنین و با خودتون تکرار کنین و سعی کنین اونا رو در ذهنتون بسپارین. به جملات زیر دقت کنین. من در منزلم. I'm at home. آیا شما در پاساژید؟ Are you at the mall? بله، ما در پاساژیم. Yes, we're at the mall. آیا شما هم در پاساژید؟ Are you at the mall too? نه، ما در مغازه ایم. No, we're at the store. من دارم میرم منزل. I'm going home. بای یا خدا حافظ. Goodbye. من تو ایران زندگی می کنم. I live in Iran. اهل کانادام. I'm from Canada. آیا میتونی انگلیسی صحبت کنی؟ Can you speak English? آره، میتونم. Yes, I can. آیا بهتر از من میتونی صحبت کنی؟ Can you speak better than me?
بله، میتونم. Yes, I can. دارم میرم به یه مغازه. I'm going to a store. در پاساژ. At the mall. دارم میرم به یک مغازه در پاساژ. I'm going to a store at the mall. آیا شما هم دارید میرید پاساژ؟ Are you going to the mall too? نه، ما داریم میریم به یه مغازه. No, we're going to a store. پاساژ نمیریم. We're not going to the mall. من اهل کانادا نیستم. I'm not from Canada. من در منزل نیستم. I'm not at home. آیا در مغازه ای؟ Are you at the store? نه، در پاساژم. No, I'm at the mall. آیا داری میری منزل؟ Are you going home? نه، منزل نمیرم. No, I'm not going home. من تو کانادا زندگی می کنم. I live in Canada. ما اینجا انگلیسی صحبت می کنیم. We speak English here. فارسی صحبت نمی کنیم. We don't speak Persian. ما اینجا زندگی نمی کنیم. We don't live here. آیا شما در مغازه اید؟ Are you at the store? نه، ما در پاساژیم. No, we're at the mall. ما در منزلیم. We're at home. آیا شما در منزل انگلیسی صحبت می کنید؟ Do you speak English at home? نه، ما در منزل فارسی صحبت می کنیم. No, we speak Persian at home. ما تو کانادا زندگی می کنیم. We live in Canada. اهل ایرانیم. We're from Iran. داریم میریم مغازه. We're going to the store. بای یا خداحافظ. Goodbye. دوستان عزیز و همراهان گرامی، درس 4 تقدیمتان شد. تا درسی دیگر، خدا نگهدار.